درود، وقتتون بخیر. امروز 19 ژانویه 20 دی ماه پنجشنبه در خدمتتون هستم. بریم سراغ تحلیل بیت کوین، ببینیم شرایط کلی امروز میتونه چجوری باشه. قبلش من سعی می‌زنم به فارکس فکتوری اخباری که روی بازار کریپتو تاثیر میذاره رو با هم بررسی داشته باشیم. اخبار فارکس فکتوری امروز یه سری اخبار بوده که حالا روی اروپا، روی ین ژاپن یا یوان چین بوده که اهمیتی واسه ما اونجوری نداشته. یه سری اخبار که بیشتر همشون سخنرانی هست توسط حالا عضو فدرال رزرو هستن، سخنرانی توسط توماس بارکین، کریستوفر اشمید، میشل بومه. یه سری سخنرانی ها هست که اصلا هیچ چیزی هم بهمون نمیده. تاثیر اونجوری هم حالا اگه خبر بعد بیاد ببینیم میتونه چه تأثیری داشته باشه. میگم چون نمیدونیم، هیچ داده ای نداریم، ممکنه یه دفعه حالا تو اون سخنرانی یه حرفی بزنن، شوک به بازار وارد شه، میتونن هم نه حالا بیان همونجوری صحبت عادی داشته باشن ولی شوک هم وارد بازار نکنن. ولی تنها چیزی که میدونیم اینه که اگه حالا بیان شاخص‌ها رو یکم کاهش بدن، میتونه نشون دهنده بهبود بازار کار آمریکا باشه واسه یه چالنجر جاب کاتس سالانه. اگه بیان کاهشش بدن میتونه مثبت باشه واسه دلار آمریکا و تقویتش کنه، برعکسش افزایشش میتونه باعث کاهش سلامت اقتصاد آمریکا باشه و روی دلار فشار وارد کنه، از طرف طلا یا نفت و پامپ رو به بالایی داشته باشه. و برای سخنرانی ها هم که میتونیم در نظر بگیریم، حالا اگه لایوشون رو برید ببینید، بسته به اون لحن سخنرانی که میتونن داشته باشن ببینیم میشه بازار رو توی چه جهتی ببینیم. ولی روی روند کوتاه مدت دلار یا بیت کوین میتونه تاثیر بذاره. و یه خبری هم که MPC حالا سخنرانی که هست روی پوند انگلیس میتونه تاثیر داشته باشه. خبر بعدی سخنرانی بارکینه که به نظر من شبیه سخنرانی هارکر میتونه باشه. بیشتر بر روی همون لحن صحبت کردنشون دقت داشته باشیم که ببینیم تاثیر روی دلار میذارن یا نه. ولی هر تأثیری هم بذارن احتمالا کوتاه مدت تر باشه، مگر میگم یه شوک حالا غیر منتظره وارد شه. اخبار خود فارکس تاثیر آنچنانی نداره واسه کریپتو. فقط میتونیم در نظر بگیریم که شرایط همچنان میتونه از نظر اخباری واسه بیت کوین نزولی باشه به خاطر کاهش نرخ بهره و حالا ترامپ هم که میاد و اجرای قوانین طرف وارداتی و کلی داستانایی که ممکنه پیش بیاد، باز تأثیری میتونه روی بیت کوین بذاره. پس به نظرم امروز از نظر اخبار شرایط خنثی متمایل به نزول باشه. میریم چارتش هم شروع کنیم به تحلیل کردن، ببینیم چارت داره چه دیدی بهمون میده. از دیروز تا حالا توی تایم هفتگی چارت تغییری نداشته، اونجوری نمیتونیم بگیم تغییر کرده، فقط داریم رو پایین حرکت میکنیم، هیچ تغییری نداشتیم. کلیات همونه، پس دید آنچنانی هم نمیتونم بگیرم. هفتگی میگم دیده همون دیروز پیروزمه، تغییری نکرده که بخوام دیدم عوض کنم. روزانه هم باز به همون صورت، ما توی روزانه هم داریم میبینیم ADX قدرت نداره، DI ها قدرت ندارن، رنجن، شرایط نزولی بهمون نمیدن، شرایط صعودی بهمون نمیدن، داخل ابری، خطوط جهتی ندارن، ابر اصلا شکل نگرفته. روزانه هم به همین صورت سرسری میرن دیگه، یعنی مثل دیروز، هیچ تفاوتی با دیروز نداره. دیروز بهتون گفتم که اگه بخوایم حرکتی داشته باشیم با یه حرکتی توی 4 ساعته بزنیم. تحلیلی که دیروز واسهتون گرفتم روی بیت کوین و اتریوم اینجاها بود، این ساعت ها بود که تحلیل رو واسهتون گرفتم. تغییری نکردیم، یکم حالا اومدیم پایین تا 94000 تا الان رسیدیم، ولی درصدی بخوام نگاه کنم 1% کلا تغییر داشتیم. خیلی میگم از دیروز تا حالا حرکت خاصی نزدیم، روند خاصی طی نکردیم. فعلا بخوام دید بگیرم نسبت بهش، جامونگی کیجن رو داریم میبینیم، فاصله بین تنکان و کیجن، فاصله بین کندلا و کیجن، فاصله بین کندلا و ابر آینده، درست زیر این ابر هست ولی با ابر آینده فاصله ای داره. چینش و گارد خطوط واسه تنکان و کیجن نزولیه ولی درست حسابی نیست، واسه 63.93 روی هم افتادن، هنوز نزولی نشدن. ADX اسپن بی فلت اسپن آ رو به پایین، ثبات یه روندی رو داره بهمون نشون میده ولی قدرت اون روند رو بهمون نشون نمیده. از طرف دیگه ADX وارد منطقه بالای 40 شده، دی ها تقریبا دارن به سمت هم حرکت میکنن، نشان از روند صعودی یا میتونن به ما بدن در بلند مدت تر، میتونن نه یک دفعه خلاف جهت هم حرکتشون رو شروع کنن. امروز رو بخوام دید بگیرم نسبتا دیده میگم باز نسبت به شرایط و اخبار میتونم دیده ملایم استیبل رنج رو به پایین داشته باشم. تا اینجا اگه مثلا بخوایم حرکت بکنیم میتونیم بیایم بعدش مثلا یه حرکت شارپی چیزی داشته باشیم، بخوایم تا این کف نفا مثلا اینجاها چون یه بازه زیادی هم هست بخوایم یه حرکتی داشته باشیم، اینجاها مثلا این شادو بزنیم.
اون میگم خیلی میتونه واسه طولانی مدت باشه، بیشتر مثلا الان مد نظرم باشه دیده رنج نزولی حالا این حدودا. دیروز اینجاها خب من گفتم که راست برابری قدرت داره تنکان کیجن، میتونه مثلا حرکت نزولی خوبی شکل بده. اسپن ها اسپن بی هم جهت هم داشتن حرکت میکردن، گفتم خب اینم میتونه مثبت باشه. دی آی ها هم حرکت خوبی داشتن میزدن، ولی خب شرایط اونجوری نشد که من انتظار داشتم یه دفعه روند رو به پایینی شروع کنه. فعلا باید صبر کنیم تا این قدرتی که مد نظرمون هست برگرده به بازار. تا اون موقع دید آنچنانی نمیتونیم نسبتا بهش داشته باشیم. خود تا پیوت پوینت من بیام آپدیت کنم تا دید امروزمون هم بگیریم. تحلیل امروز قاعدتا خیلی کوتاه‌تر میتونه باشه چون روند نداریم، چیز خاصی هم نیست اضافه کنم. همون تحلیل دیروزی اگه دوست دارید برید همون تحلیل دیروزی رو نگاه کنید، میتونید دیدتون رو بهش داشته باشید. اینا هم از پیوت پوینتمون. یک ساعته. توی یک ساعته من همین اول کار بخوام دید بگیرم نسبت بهش، این خطوط رو میارم میذارم اینجا. با شکست اینجا و تثبیتش میتونیم یه حرکت رو به پایین داشته باشیم تا این منطقه یک لولمونه، اینجاها یک لولمونه، اینجاها یک لولمونه، میتونیم حرکت رو به پایین داشته باشیم. فعلا میگم یه حالت رنجی رو داریم میزنیم. واسه لانگ هم بعد از اینجاها میتونیم خوب باشه واسه اینکه یه حرکتی داشته باشیم، ولی خب خیلی نزدیکه، ممکنه بیاد فیکش کنه و شرایط چک. الان ADX داره کندل بارهای مساوی میزنه، دی ها دارن خلاف جهت هم روند نزولی واسه ما تقویت میکنن. همین الان که دارم تحلیل میگیرم ممکنه شکست اتفاق بیفته. پس اگه شکست انجام داد و رو به پایین قاس حرکتی بزنه، ما میتونیم دنبال یه موقعیت خوب باشیم. توی نیم ساعت فاصله 60-93 زیاد شده، اسپن آر به پایینه، تنکانسن رو به پایینه، میتونه حرکتی رو داشته باشه. به نظر من شرایطش مهیا هست که بخواد یه حرکتی بزنه. اگه نیاد رنجش نکنه، ما امروز میتونیم نزولی حرکتی رو به پایین داشته باشیم. برم تحلیل دامیننس بیت کوین بگیرم، از زودترین تحلیل واسط آپلود کنم که اگه موقعیتی بازار قرار بده دیر نشه. توی تحلیل دامیننس بیت، یک روزه دامیننس مثل یک روزه خود بیت کوین ADX قدرت نداره، دی آی هم همینطور روند رنج دارن بهمون نشون میدن. شکارچی برعکس اتفاق افتاده و گپ بین تنکان و کیجن کندلا وارد شدن. اسپن بی فلت طولانی مدت شده، 63 همینطور، 93 همینطور. اسپن آ میخواد یک کراس سودی انجام بده، دی ها دارن خلافش نشون میدن، انگار میخواد یک کراس نزولی داشته باشن. دیدی بهم نمیده روزانه خود دامیننس. از طرف دیگه ما داریم توی باکس سبز رنگی که کشیده بودم حرکت میکنیم، توی ابرم که هستیم در روزانه. روند رنجی میتونه باشه به نسبت تا زمانی که بخوایم خلافش رو ثابت کنیم. میگم الان یکم سودی هستیم ولی یکم رنج داریم حرکت میکنیم، کندلا مساوی داره میزنه. این روند حالا سودیه باید قدرت بگیره دیگه. الان قدرتی که ما میخوایم و نداره. تنکان کیجن سودی نیستن، چینش و کار خطوطشون اونجوری سودی نیست. 60-93 هم همینطور، اسپن بی اسپن آ هم فلت هم. سویچ ابر شاید کندلا رو یکم به خودش جذب کنه، ولی چون قدرتی هم نداریم فکر نمی‌کنم چه اتفاقی بیفته. بریم واسه یک ساعته. توی یک ساعت داخل ابر رفتیم که راست سودی دی آیا داره اتفاق میفته، ADX قدرتی نداره. باکس سبز رنگمون هم که هستیم، 60-93 گپیا دارن شکل میدن. تنکان کیجن حرکت نزولی دارن واسه ما رقم میزنن. ابرم که هنوز سویچ انجام نداده، ضد و نقیض زیاد، روندی نداریم. پس تا زمانی که روند شکل نگرفته تصمیم درستی نمیتونیم نسبتا بهش داشته باشیم. اگه بخوایم حرکت شورتی داشته باشیم، بعد از همینجا میتونه موقعیت خوبی بهمون بده. واسه لانگ هم به همین صورت. این بود از تحلیل بیت کوین و دامیننس بیت کوین. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنین، نظر انتقادی دارین توی کامنت واسه من بنویسین. امیدوارم روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.